نمیدونم از کجا باید شروع کنم. فقط میتونم بگم که یه مدتی بود حالم خوب نبود. هنوزم حالم خوب نیست، نه به خاطر اینکه چیزی تو زندگی ندارم، نه، به خاطر اینکه بیشتر از این میخوام و بهش نرسیدم، به خاطر اینکه زندگی که الان دارم و دوست ندارم و خیلی عصبانیم. همش تو خودم میگشتم نکنه من کاری کردم، نکنه کار دارم میدم، نکنه کسی رو اذیت کردم، نکنه کسی رو شکوندم. ولی من به یه نتیجه رسیدم و خواستم اینو باهاتون در میون بذارم. اگر حالت بده، اگر احساس میکنی که دلت میخواد بمیری، اگه نفس کشیدن واسه سخت شده، اگه تو کارت مشکل داری، اگه پدری، اگه مادری، اگه ازدواج کردی، اگه بچه هات اذیتت میکنن، اگه دوست پسر داری، دوست دختر داری و عاشقشونی و اذیتت دارن میکنن، اگه تنهایی، دوستی نداری و حالت خرابه، فقط میخوام بهت بفهمونم که اینا اوکیه، اینا مشکلی نداره، اینا عادیه و همه این اتفاقاتی که داره برات میفته طبیعیه، باید بیفته، باید این اتفاقات سراغت بیاد. زندگی همش سر لج داره باهات. فکر کردی که چیزایی که از خدا خواستی، دعا کردی، خدا داره باهات لج میکنه. نه، اصلا اینطور نیست، اصلا اینطور نیست، کاملا در اشتباهی. به این خاطر که اینو باید قبول کنین. اگر حالتون بده، اگر زندگیتون توی تلاطم بدی افتاده، باید بیفته، به خاطر اینکه شما چیزی رو خواستین که قراره براتون اتفاق بیفته. شما باید بدی رو تجربه کنین، شما باید حال بد رو تجربه کنین، شما باید خشم رو تجربه کنین، شما باید انرژی منفی، شکست عشقی، همه اینا رو باید تجربه کنید. شما باید اون خشم توی حالتون بیاد، توی بدنتون بیاد که تبدیل به یه حال خوب بشه. تو همچنان یه کار دیگه میخوای، یه درآمد بیشتر میخوای، اما همچنان هر روز میری سر کارت، اون شغل رو با ناراحتی داری انجام میدی. اون انرژی که تو توی خودت هر روز داری بد نگاش میکنی، داری به دنیا منتقل میکنی و دنیا اینو نمیخواد، میخواد اون تعادل برقرار شه. چی کار میکنه باید به نظرت؟ فشار بهت میاره، قرضات بیشتر میشه، درآمدت کمتر میشه، بهت نشونه میده، میگه ببین نمیخوام این کار دیگه انجام بدی، ازش بیرون نیای من به تو هدیه دیگه ای نخواهم داد. جالبه نه؟ مهاجرت میکنید، حالتون بده، سرمایه‌تون رو از دست میدین، پولتون کمتر میشه، آدمای دور و براتون کمتر میشن، افسرده تر میشید. اینا نشونه های دنیاست. میگه تو راه اشتباهی، تو باید بری یه جای دیگه. یه وقتا قبول کردن شکست به معنای پیروزیه. نگران این نباشید که آدما قبولتون میکنن یا نه، نگران این نباشید که اگر یه پل، یه استپ برگردین عقب قرار دوباره با سر بخورین زمین. نگران این نباشید که از صفر شروع کنید. نگران نباشید، فقط اینو بفهمید، فقط به نشونهای زندگیتون توجه کنید. این برای شما نیست، این راه برای شما نیست، این خونه برای شما نیست، این جایی که هستید برای شما نیست، این آدمی که توی زندگی شماست برای شما نیست. از انرژی منفیتون دوری نکنید، تو راه درست استفاده کنید. نمیدونستین که بهترین، بزرگترین آدمایی که توی این دنیا هستن، آدمای موفق، همه از درد و رنج و غم اومدن بالا، چون اون انرژی ها خیلی قویه، باید ازش استفاده کنید. دختر پسر وقتی کات میکنن بعدش میترکونن، زندگیشون تغییر میکنه، چون میخوان اون حس خشم رو میخوان انتقال بدن، ولی اون حس خشم رو توی موفقیتشون به کار میگیرن. میخوان به هم ثابت کنن که ببین من بعد تو این شدم، فکر نکن خبریه. اما اگه تو همون رابطه میموندن هیچ اتفاقی نمیافتاد. هر روز غم بود، هر روز قصه بود، هر روز لبخندای الکی بود. دنیا بهتون سختی میده، دنیا بهتون رنج میده. شما میدونید آدمای زندگیتون سمیان، شما میدونید حال زندگیتون خرابه، ولی باز هم بهش چسبیدید چون بهش عادت کردین و دنیا میاد با مشکل، با سختی، به زور میخواد اینا رو ازتون بگیره.
چون دوست ندارید رها کنید، چون عادت کردین به این اشخاص، چون به این زندگی عادت کردین، چون میترسید. اگر نمیتونید تصمیم بگیرید مشکلی نداره. اگر حالتون بده که بعضی وقت احساس میکنید هیچ کیو ندارید و احساس میکنید که دوست دارید به زندگیتون پایان بدین، آدمیزادید، باید حالتون بد شه. اینو قبول کنید، رنجو بپذیرید، عذابو بپذیرید، غمو بپذیرید. اما تنها کاری که ازتون میخوام بکنید برای خودتون، خواهش میکنم هیچ وقت کم نیارید. کسی رو میشناسم که خودکشی کرده، کسی رو میشناسم که به دنیاش پایان داده و این اصلا برای این نیست که فکر کنید سنتون سن خودکشی، سن نوجوانیه. نه، حتی برای اون آدمی که سالهاست داره زندگی میکنه، حتی برای اون آدمی که 50 سالشه، حتی برای اون آدمی که سالهاست توی یک ازدواجه و نمیتونه کاری کنه، این احساسات سراغشون میاد. به این فکر کردین که اگر به زندگیتون پایان بدین چه اتفاقی میفته بعدش؟ شما حتی زندگی که الان دارید و میدونید که میتونید بسازینش رو قبول نمی کنید. بعد دوست دارید برید خودکشی کنید، برید تو دنیایی که هیچی ازش نمیدونید. مسخره نیست؟ دوست من، خانم محترم، آقای محترم، پدر گرامی، مادر گرامی، دختر کوچولویی که دوستی، رفیقی توی دنیا نداری و احساس تنهایی میکنی، ازت خواهش میکنم کم نیار. تو میتونی زندگی تو بسازی و به هیچ کس توی دنیا نیاز نداری. اگر میخواین زندگیتون تغییر کنه، اول از همه خودتون رو دوست داشته باشید. اول از همه به این فکر کنید که هر روزی که از خواب بیدار میشید یه فرصت برای یه زندگیه، یه فرصت برای نفس کشیدنه، یه فرصت برای جبران کارهای اشتباه زندگیتونه، یه فرصت برای اینه که حالتون رو خوب کنید، یه فرصت برای اینه که امروز خوشحال باشید، یه فرصت برای اینه که از صفر شروع کنید. پایان هر تاریکی روشناییه، پایان هر شبی که میخوابید و حالتون بعد صبح پا میشید ببینید ریفرش اید. پایان هر زمستون یه بهاره. چرا نشونه های زندگیتون رو نمیبینید؟ عمیق‌تر نگاه کنید، عمیق‌تر سپاسگزار باشید. حتی همین الان که این ویدیو رو داری میبینی به این معنیه که حالت بده ولی دنبال یه راهی که حالتو خوب کنی. این یعنی چی؟ یعنی خودت هم برای خودت خوب میخوای. یه قلم کاغذ بردارید، تمام حالتون رو بنویسین چرا ناراحتید، بنویسین چرا عصبانید، بنویسین چه مشکلی تو زندگیتون دارید. با خودتون حرف بزنید، بنویسید دردم اینه، مشکلم اینه. همه رو که نوشتی بشین بخون. قرار نیست، اصلا نیازی ندارید با کسی صحبت کنید. این مشکل منه، حالا چجوری میتونم حلش کنم. وقتی مشکلتون رو مینویسید خودتون جواب خودتون رو میدونید. این خیلی قشنگه. همتون حرف دل خودتون رو بیشتر از بقیه آدمای این دنیا میفهمید، بیشتر از پدر مادرتون میفهمید، بیشتر از نزدیکترین کسای زندگیتون میفهمید. خودتون حال خودتون رو بهتر درک میکنید. مشکلاتتون رو بنویسین، از انرژی منفیتون استفاده کنید تو راه درست. وقت واسه گریه کردن هست، اما الان وقت اینه که بسازید. به خودتون ثابت کنید اون چیزی که فکر میکنید نیست، بیشتر از اون چیزیه که هستید و بذارید دنیا کارش رو بکنه. بذارید مشکلات سراغتون بیاد. این مشکلات تا نیان سراغتون شما رو از اون حالتی که هستید خارج نمیکنه. یه بار زندگی میکنید و از ورژن خودتون چیزی رو بسازید که دوست دارید، حتی اگه شده برای یه روز برای خودتون زندگی کنید. چی میشه؟ چه اشکالی داره؟ دیدید یه سریا بعد از اینکه طلاق میگیرن میگن
ای کاش زودتر این کار میکردم. دیدین یه سریا برمیگردن پیش خانواده‌شون، فکر میکنن که مثلا اتفاق بدی قرار بیفته ولی میدن حالشون بهتره. دیدین یه سریا مهاجرت میکنن ولی وقتی بعد چند سال برمیگردن میگن ای کاش زودتر این کارو میکردیم، چرا این کارو نکردیم. دیدین یه سریا از یه رابطه میان بیرون بعد چند سال میگن چرا من این کارو زودتر نکرده بودم. زود تصمیم بگیرید، وقت برای شما، زمان برای شما وای نمیسته. سپاسگزاری کنید بابت مشکلات، شکست‌ها و اتفاقات بدی که توی زندگی سراغتون میاد، چون اگر اونا نیان شما متوجه زندگیتون نمیشید، شما متوجه این نمیشید که الان جای غلطی هستید، تو راه غلطی هستید. سپاسگزاری کنید، بگید خدایا شکرت، خدایا شکرت که به من نشون دادی، خدایا شکرت که به من این مشکل رو دادی، خدایا شکرت که باعث شدی من از اونجا بیام بیرون، چون اگر این کارو نمی کردم الان تو همون گرداب بودم. تا تو نخوای این اتفاق نمیفته، تا تو نخوای یه چیزی تغییر نمیکنه، تا تو نخوای اون کار، اون زندگی تغییر نمیکنه. از همین امروز شروع کن، از همین الان بگو من اون آدمی میشم که همه اونایی که ترکم کردن، همه اونایی که بهم ضربه زدن، همه اونایی که حالمو بد کردن حسرت یک لحظه کنار من نشستن و داشته باشن. سرتو بگی بالا، کارتو انجام بده و بهترین خودتو بساز. اون چیزی میشم که دلم میخواد، من اون کاری رو میکنم که دلم میخواد، من اون رشته درسی رو میخونم که دلم میخواد، من اون موزیکی رو که دلم میخواد رو شروع میکنم، من اون میرم اصلا رشته هنر، من اصلا نمیخوام زبان بخونم، من اون کشوری زندگی میکنم که دلم میخواد، من یه آدمی که توی زندگیمو هضم میکنم، من اون چیزی میشم که همیشه میخواستم. اگر بخوای میتونی، بهت اینو قول میدم، کافیه فقط به خودت اعتماد کنی. باید اشتباه میکردی که این تجربه رو به دست بیاری. همه تجربه بهای سنگینی داره، اما بعدش چی؟ اگه قراره همینجوری ببازی، اون دیگه اسمش تجربه نیست، اون اسمش اشتباهه. خودتون رو پیدا کنید، خودتون رو دوست داشته باشید و منتظر خبرهای خوب توی کامنت هستم. دوستتون دارم. درود بر شما.